من موبایل خودت ثبت زدم. برنامه دیگه دارم در سفیر هربت و اینکه امروز اول سال میلادی هست. برنامه ها هم یکی هست، صحبت ها هم یکی هست و من هم حال مساعدی ندارم. از دوستا خواهش میکنم به من اجازه بدن که من ادامه ثبت موبایل من داشته باشم و برای جواب سوالات یکدیگه خود بعد از صحبت های خود که من موبایل ضبط تمام کردم بعد بپردازیم. اگر اجازه بدین خیلی ممنون میشم. در مورد سال جدید میلادی، در نخست بهتر هست که آغاز این سال را امیدوار باشیم و نویدی برای آزادی، همونطوری که فلسفه یوم السبت برای انسان هاست بدانیم و امیدواریم، واقعا امیدواریم که سال آینده در وطن کنار دوستان و هموطنان ما این روز را گرامی بداریم. از عیسی کلمت الله خوش است صحبت کردن و همونطوری که قرآن تمام تعالیم و پیام‌های پیامبران را برای تزکیه انسان ها می‌داند. هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیهم آیاته و یزکیهم و انزلنا الیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیه من الکتاب و مهیمنا علیه. ما هم از تمام نکات کلیدی و تعالیم عیسی کلمت الله را، عیسی روح الله را، یک جمله و یک راهنماییشان را برمی شماریم و روی اون تأمل و غور بیشتر امشب انجام میدیم. از عیسی کلمت الله یک کلام خیلی حکیمانه رسیده که میگه اگر انسان تمام دنیا رو ببره، یعنی برنده باشه، ما داریم برنده و بازنده، برنده تمام دنیا باشه انسان، اما جان خودش رو ببازه، انسان برای بازیافتن جان خود چه میتونه بده؟ انسان برای بازیافتن جان خود چه میتونه بده؟ حکایت انسانی است که تمام دنیا رو میبره اما جان خود را نه. گویی در بردن کل جهان پیروزی جان نیست. تمام دنیا در اینجا گویا مظهر مادیت هست، از تجلی و امتیازها تا قدرت و مقام، اما جان آدمی در خور برد این دنیا نیست. من سکولارا رو دوست دارم، اما این حرف عیسی کلمت الله وجهش به این کسایی که بیشتر سکولار و سکولارتر میشه و دنیاگراتر میشه پذیرفتنی نیست. اگر چنین تحلیل کنیم که عیسی کلمت الله برای یافتن جان در آخرت تأکید میکنه و برای باختن دنیا در دنیا نه.
ما علت بیان ما از این قول عیسی کلمت الله وجه دیگر این کلام ایشان هست. نکته دیگری در این کلام نهفتند که هم برای انسان متدین و هم سکولار پذیرفته نیست. آموزه خواستنی در عمق این کلام این است که جان آدمی عزیز هست، شریف است و ارزشمند و گرامی. جان انسان برتر و بالاتر از آن است که به بهای ناچیز آن را بفروشیم. به بهای برد دنیایی که برد جان در آن نباشد، چنان عزیز است این جان که این جهان هم برش بهای اندک است و براستی آن که جان را باخته چی میتونه بدهه برای باز یافتنش؟ چی چیز را فدایش کنه؟ باختنش نمی ارزد به بردن کل جهان. این اگر راست است پس هر آنچه هست باید در خدمت این جان باشد، نه برعکس. پس دنیا هم باید در خدمت انسان باشد و این را در بست سخن خود عیسی کلمت الله می توان دید که فرمود سبت برای انسان به وجود آمد، نه انسان برای سبت. فلسفه سبت با اشاره کوتاهی که دوستان شنونده و دوستان حاضر در مجلس بدانند، سبت روز آخر هفته است که بیشتر پیروان عیسی کلمت الله برای یافتن آرامش روز هفتم هفته را یوم السبت میگفتند و در این روز به آرامش و آسایش و نیازمندی‌های خود بیشتر رسیدگی میکردند. بنابراین عیسی کلمت الله میفرمایند که سبت برای انسان به وجود آمد، نه انسان برای سبت. او که در ملکوت خدا نشسته بود جهانی را میدید که خادم انسان است. این که گفت بخواهید تا به شما داده شود، بجویید تا بیابید، در بزنید تا در بروی شما باز شود. پس جز همین نبود که عالم را تابع و مطیع انسان میشه. عالمی که اگر آدمی بخواهد به او میدهد. مایی که در زمین نشسته ایم اما میان خود دنیا خویشاوندی نمیبینیم، ولی کوشیده ایم دنیا را در خدمت خویش در بیاریم. آنچه در خور جان انسان است آزادی و رهایی است، عدالت و انصاف است، صلح و رحمت است، آرامش و اطمینان است، معنویت و حقیقت و همه اینها در خور همین دنیاست و همین جا معنادار برای مایی که از ملکوت خداوند دور مانده ایم و خبری از آن نداریم. همین جهان گویی بس است، بردن جان را در همین دنیا طلب بکن. اگر بناست آدمی جان خود را ببره، این برد در همین دنیاست. انسان مدرن بردن جان را اینجا اکنون میخواید و منتظر برد در آسمان نیست. همونطوری که مولانا هم در شعری اشاره میکنه که انسان بس گرانبهاست و خودش را
از نافهمی بر دلقی فروخت. پس از این دلق گرایی بیرون بیاییم و بر تعلیم از تعالیمی که به انسان گرایش آزادی خواهی و بر تمرکز بر عدالت از سوی خداوند توسط یکی از پیامبران نهایت صاحب مقام و جلال بر این مخلوقاتش رسیده تأمل بکنیم و بیشتر از در این مسائل با مردم روبرو بشویم تا سعادت و خوشبختی مردم در راه دین پیدا کنیم.